چهره زنی که یه هفته سکس نداره چی میشه؟ وقتی یه زن مدتی بدون رابطه جنسی میمونه، چهرش چطور تغییر میکنه؟ آیا میدونید چه نشونه هایی میتونن این موضوع رو فاش کنن؟ بیایید به این سوال پاسخ بدیم. سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. پس با ساب و لایک حمایتمون کن تا بیشتر دیده بشیم. با من همراه باش. افزایش استرس و اضطراب. وقتی یک زن مدت طولانی بدون رابطه جنسی میمونه، طبیعتاً استرسش بیشتر میشه. رابطه جنسی نه تنها نیاز فیزیکیه، بلکه یک نیاز عاطفی هستش. مطالعات نشون میده که در زمان نزدیکی هورمون‌هایی مثل آندروفین ترشح میشه که به کاهش استرس کمک میکنه. حالا تصور کن زنی که عادت داره بعد از یک روز سخت به همسرش نزدیک بشه و همه استرسش رو با هم تقسیم بکنن، حالا این فرصت رو نداره. این عدم نزدیکی میتونه افزایش هورمون استرس مثل کورتیزول باشه و در نتیجه استرس و اضطرابش بیشتر میشه. وقتی این استرس جمع میشه روی صورتش اثر میذاره و چین و چروک ها بیشتر میشن. این چهره انگار داستان غم‌انگیزی رو روایت میکنه، انگار که هیچ شادی وجود نداره. بنابراین مهمه که این نیاز عاطفی برآورده بشه تا زندگی بهتری رو داشته باشه. تأثیرات رابطه جنسی بر پوست. وقتی یک زن از نظر عاطفی و جنسی راضی نباشه، پوستش میتونه دچار خشکی و بیروحی بشه. این به خاطر کاهش سطح هورمون‌های مفید مثل استروژن و افزایش استرس ناشی از عدم رابطه جنسیه. استروژن هورمونیه که به حفظ رطوبت و پوست کمک میکنه. حالا اگر سطح این هورمون‌ها کم بشه، پوست ممکنه خشک بشه، کدر بشه و حتی چین و چروک زودتر از سن فرد نمایان بشه. تحقیقات نشون میده که هورمون‌های جنسی نه تنها به جوانی و زیبایی پوست کمک میکنن، بلکه به بهبود خون رسانی به پوستم و درخشندگی پوست کمک میکنن. بنابراین حفظ یک زندگی سالم و رضایت جنسی نه تنها برای سلامت عاطفی ضروریه، بلکه برای زیبایی و شادابی پوستم اهمیت داره. پیشنهاد میکنم ویدئوی حقیقت رابطه جنسی برای زنها رو ببینید تا حقیقت رابطه جنسی رو دریافت بکنید. لینک ویدئو رو براتون میذارم. کاهش سطح هورمون‌های شادی. رابطه جنسی به عنوان یک روش طبیعی برای افزایش هورمون‌های شادی شناخته میشه، به ویژه هورمونی به نام اکسیتوسین. این هورمون به عنوان هورمون عشق هم شناخته میشه و وقتی که در بدن فرد ترشح میشه، احساس نزدیکی و محبت رو تقویت میکنه. حالا فکر کن زنی که به مدت طولانی هیچ رابطه‌ای نداشته به چه وضعیتی دچار میشه. او ممکنه احساس بیحالی و بی‌علاقگی کنه. تحقیقات نشون میده که افرادی که به طور منظم رابطه جنسی دارن معمولاً احساس شادابی بیشتری رو میکنن. حالا این زن که این نیاز عاطفی رو نداره ممکنه بیشتر احساس تنهایی بکنه. این تنهایی و بی‌حوصلگی در چهرش نمایان میشه و باعث میشه که نه تنها احساس شادی رو از دست بده، بلکه به مرور زمان این احساس ناراحتی و کمبود محبت در چهرش هم مشخص بشه و تأثیر بذاره. همینطور که ویدیو رو نگاه میکنی با ساب و لایکت به من انرژی بده عزیزم. تغییر در الگوی خواب. رابطه جنسی به عنوان یک روش
طبیعی برای بهبود خواب شناخته میشه. وقتی که فردی در رابطه جنسی فعال هست، هورمون‌های ترشح میشه که به خواب عمیق و راحتش کمک میکنه. حالا تصور کن زنی که در یک هفته هیچ رابطه جنسی نداشته و به خاطر این موضوع دچار بیخوابی شده. این بیخوابی میتونه به شدت روی چهرش اثر بذاره. ممکنه صبحها با پف دور چشم و چهره‌ای خسته از خواب بیدار بشه. تحقیقات نشون میده خواب ناکافی میتونه باعث افزایش هورمون‌های استرس هم بشه و این موضوع به بروز چین و چروک و نشونه‌های پیری زودرس منجر بشه. وقتی این زن در جمع دوستانش حاضر میشه، چهرش کم نور و بی حالته و حتی ممکنه دوستانش هم متوجه این تغییرات بشن. ویدئوی وقتی زن مدت‌ها سکس نداشته باشه چی میشه رو پیشنهاد میکنم حتما ببینید. در مورد این ویدئو نکاتی رو توضیح دادم درش که بسیار مهم هستش و دوست دارم نظرتون رو در مورد این ویدئو بدونم. احساس تنهایی و انزوا. وقتی یک زن از نظر عاطفی و جنسی تنها باشه، احساس انزوا به سراغش میادش. این تنهایی میتونه ناشی از نداشتن رابطه عاطفی و جنسی باشه. به عنوان مثال، زنی که در محیط کارش هم ارتباطات خوبی با همکاراش نداره و در خونه هم رابطهش با همسرش سرد شده، ممکنه به شدت احساس تنهایی بکنه. این احساس تنهایی نه تنها روی روحیش تأثیر میذاره، بلکه میتونه روی چهرش هم اثر بذاره. در واقع چهرش به وضوح نشون میده که ناامیدی و غم رو داره. تحقیقات نشون میده که احساس تنهایی میتونه به کاهش رضایت از زندگی و احساس ناکامی هم منجر بشه. تغییر در تمایل به مراقبت از خود. زنانی که احساس میکنن که نیازهای عاطفیشون برآورده نشده، ممکن هست کمتر به ظاهر و بهداشت شخصی خودشون توجه بکنن. مثلا زنی که احساس میکنه هیچ کس به او توجه نمیکنه، ممکن هستش که به تدریج از آرایش کردن و ظاهرش غافل بشه. این تغییرات میتونه به طور وضوح در چهرش نمایان بشه. مثلا اون ممکنه موهاش رو نامرتب نگه داره و یا هیچ گونه آرایشی نداشته باشه. تحقیقات نشون میده که زنانی که به طور منظم به خودشون رسیدگی میکنن، احساس بهتری از خودشون دارن و این احساس به طور مستقیم بر روی چهرهشون تأثیر میذاره. وقتی یک زن به خودش توجه نکنه، چهرش به تدریج کسل میشه، بیروح میشه و هیچ تمایلی هم به زندگی نشون نمیده. تغییر در عادات غذایی. وقتی یک زن از نظر عاطفی تحت فشار باشه، ممکنه به سمت غذاهای ناسالم بره. به عنوان مثال، زنی که به خاطر عدم رابطه جنسی و محبت احساس ناراحتی میکنه، ممکن هستش که به خوردن غذاهای چرب رو بیاره و این عادات غذایی نه تنها به افزایش وزنش منجر میشه، بلکه میتونه بر روی کیفیت پوستش هم تأثیر بذاره. کاهش اعتماد به نفس. وقتی یک زن احساس کنه که در زندگی عاطفیش ناکامه، ممکن هست در احساسات و رفتاراش هم نشون بده این رو. مثلا زنی که به خاطر عدم نزدیکی با همسرش احساس جذابیت نمیکنه، ممکن هست کمتر در جمعها شرکت بکنه یا به راحتی با دیگران صحبت نکنه. تحقیقات نشون میده که اعتماد به نفس پایین میتونه به کاهش کیفیت زندگی هم منجر بشه. این احساس بی‌ارزشی و نارضایتی از خود به راحتی روی چهرش نمایان میشه و باعث میشه کمتر از زندگیش لذت ببره.
تغییر در فعالیت‌های اجتماعی. وقتی زنان از نظر عاطفی تحت فشار هستند، ممکن هستش کمتر فعالیت‌های اجتماعی شرکت بکنن. برای مثال زنی که احساس تنهایی و ناکامی میکنه ممکن هستش که تمایل نداشته باشه به مهمانی بره یا با دوستاش ملاقات بکنه. این انزوا به تدریج میتونه به وضعیت روحیش هم آسیب بزنه. تحقیقات نشون میده که تعاملات اجتماعی برای سلامت روان و جسم مهمه. عدم شرکت در فعالیت‌های اجتماعی میتونه به عدم ارتباط عاطفی منجر بشه. در نتیجه چهرش میتونه نمایانگر خستگی و ناامیدی باشه. به نظر شما چهره زنی که مدتی سکس نداره چطوریه؟ عزیزای من، ساب و لایک یادتون نره. شاد باشی.